دوستان گرامی بیننده، درودهای فراوان بر شما. کرونا و سایر چیزایی که مردم رو به وحشت انداخته بودن اصلا فراموش کرد غرب. غربی که مردم رو به وحشت انداخته بود با کرونا و همه رو به جایی کشیده بود که اصلا جرأت نمی کردن بیرون برن از خونه هاشون، حالا یهویی آتیشش خوابید. شد چی؟ شد جنگ اوکراین. ببین شما چه ترفندایی رو این غرب بازی میکنه. حالا امروز میخوام راجع به این چیزی که ما در بچگی بازی میکردیم و میگفتیم، راجع به این میگه تا سه نشه بازی نشه. حتما بچه‌هایی که بازی میکنن و هنوز این ممکنه که تو ایران هنوز به فراموشی سپرده نشده باشه، تا سه نشه بازی نشه، یعنی منظورم جنگ اول جهانی، جنگ دوم جهانی، مثل اینکه جنگ سوم جهانی تا نیادش بازی تموم نخواهد شد. حالا یک نوشته‌ای دارم براتون نوشتم و میخونم. همه خیال میکنن این سفیدپوستان نژاد پرست چشمابی یه پخی هستن. تمام اختراعات و اکتشافات الفبایش در شرق شکل گرفته. غربی های سرمازده، دوکنشین های دائما با هم در جدال وحشیانه، مثل وایکینگ ها، سلت ها یا کلت ها، گل ها که امروز ما آنها رو فرانسوی هایی که اینا رو مظهر آزادی میدونیم و و و و و این جونورای وحشی غربی، این گرگ صفت ها که همیشه با هم در جنگ بودن، چرخ رو این غربی ها اختراع نکردن، چرخ رو شرقی ها اختراع کردن. و اگه این چرخ نبود هیچ کدام از ماشین های غربی امروز وجود خارجی نداشت. همه دنیا اینطور فکر میکنن، یعنی این طرز فکر رو به تمام دنیا دادن که اختراعات و اکتشافات هم از غرب اومده. همین چرخ ساده اگه نبود سانتریفیوژ های هسته‌ای کجا بودن؟ زمانی که در ایران خودمون آبیاری قنات های زیرزمین، من چند تا مثال ساده رو میزنم، همین پستی که نامه بیاره و نامه ببره با اون اسبای سریعی که آماده داشتن و میتونستن پست رو انجام بدن، یعنی اختراع پست 2000 سال پیش. و زنها حتی در ایران ما میتونستن سردار سپاه باشن. این چشمابی های از خود راضی و نژاد پرست بلذاته هنوز در فلان خودشون غلطه می زدن و حتی تا زمان لوی 14 هم حتی توالت نمی دونستن چیه و اکنون برای دنیا تعیین تکلیف می کنن. این وحشی های غربی دو تا جنگ جهانی اول و دوم هنوز نتوانسته آنها را سر عقل آورده و به صلح و همزیستی مسالمت آمیز راهنما باشه. همون ما در زمان کودکیمون گفتم تا سه نشه بازی نشه. حالا اینا هم مثل این که منتظر این هستن که جنگ جهانی سوم، دارن ناخون به هم میزنن. این وحش غرب جنگ سوم رو هم طلب می کنند که از اربابشان انگلیس خبیث که امروز ما آن را به نام آمریکا می دانیم نوکر معابانه اطاعت می کنند و باز دارن شدیداً از هر وسیله‌ای استفاده می کنند، چه نظامی، چه سیاسی، چه اقتصادی
و هر چی که بشود از آن استفاده کرد، دوباره مردم خودشان و مردم جهان را به یک جنگ نابودگر بزرگتر از جنگ جهانی اول و دوم بکشانند و این بار با جنگ اتمی بالاخره به وجود کثیف و منحوس و پلشت خودشان خاتمه داده و مردم جهان را با این نابودی خود به قعر نیستی بکشند. کی میخوان اینا آدم بشن؟ اصلا دشمنی این غربی ها با روسیه چیست؟ و چرا سابقه تاریخی عمیقی از نفرت غرب به روسیه دارد؟ علت بسیار ساده است. روسیه کشور بزرگی است با منابع میشود گفت بی‌پایان، و از زمانی که غربی ها دست راست و چپ خودشون رو شناختند متوجه این شدند که بقایشان به روسیه بستگی دارد، و از آنجا که از بیخوبون متجاوز و غارتگر بودند چشم طمع به روسیه داشتند و دارند. در این راستا انگلیس خبیث در صف اولی دشمنی با روسیه، و فرانسه با ناپلئون کشورگشایش به سمت روسیه حمله کرد. سرما و گرسنگی ارتش خودش با پوزه به خاک کشیده از روسیه شکست خورد و مثل سگ فرار کرد. آلمان هیتلری با کمک صهیونیست های ثروتمند به خصوص انگلیسی، فرانسوی، آلمانی و بقیه نوچه های غربی کوچکترشون بودن که با کمک های مالی به ارتش هیتلری عازم تسخیر روسیه شدند، که روسیه اتحاد جماهیر شوروی با 27 میلیون کشته بالاخره هیتلر و حامیان پلشتشون رو و هیتلر رو به عقب نشینی و شکست و به زانو در آورد. این غرب اروپایی بیچشم رو به جای اینکه از روسیه برای نجاتشان که 27 میلیون کشته دادند تا آنها را از شر هیتلر خلاص کنند، به جای اینکه سپاسگزار و قدردان همیشگی باشند، دشمنی همیشگی خود را ادامه می دهند. من در اینجا لازم است که این مسئله را به این دوستان عزیزم بگم که من مردم اروپای اسیر دست حکومت‌های جابر، به قول خودشون که میگن دموکرات و آزادی‌خواه، من این مردم رو محکوم یا سرزنش نمی‌کنم، چرا که مثل تمام مردم دنیا این بیچاره‌ها هم فرصت این که همش دنبال کار و زندگی هستن و فرصت این که مطالعه بکنن و مسائل تاریخی رو بدونن، از مسائل سیاسی و تاریخی و مسائلی که در دنیا اتفاق افتاده اطلاعی ندارن و هیچ وقت هم نمیتونن، برای اینکه همیشه سرگرم در آوردن یه لقمه نونشون هستن. دوم این که من مخالف آن دسته از یهودیانی که مردم عادی بودن نه ثروتمند، مثل کاسب و صنعتگر و همین مردم عادی که در همه جای دنیا هستن، من هیچ مخالفتی با اونها ند. اینا همون بدبخت و بیچاره هایی بودن که در کوره های آتش سوزی هیتلر سوختن، و الا تمام سرمایه‌داراشون همه حامیان هیتلر بودن، با هیتلر همکاری میکردن. بنابراین من با این دسته از حامیان سرمایه‌داران حامی ماشین های جنگی مانند راسچایلد ها و راکفلر ها و بقیه ضد انسان هایی که همیشه حمایت کننده ماشین های جنگی و جنگ افروزان بوده و هستند، مخالفت می کنم. این رو خواستم برای دوستانم روشن کرده باشم. این جنگ اوکراین را
انگلیس خبیث با مغزشوی نزدیکان اروپایی خود و ماشین جنگی خود در آن طرف اقیانوس ها یعنی آمریکا در سرزمین جدید خود که حدود 250 سال پیش با کودتای جورج واشنگتن به اسم انقلاب علیه انگلیس که دروغ تاریخی بیش نیست انجام دادند، دارند از اونجا کارگردانی میکنند، از آمریکا، از وجود یه آدم پیری که قبلا سیاستمدار طرفدار جنگ بوده و اکنون تنها چیزی که به یادش مانده همان ایده جنگ افروزی است، از اون دارن سوء استفاده میکنن، از کسی که حتی فراموش کرده که کدام پا رو برای راه رفتن ابتدا به کار بگیره. منظورم این مومیاییه، این مومیایی متحرکه بایدن که حتی نوشته هایی رو که حکومت پنهان چه چرز کنم، انحصارات خیلی هم روشن، هیچ پنهان هم نیست، همون چیزایی رو که حتی این به اصطلاح حکومت پنهان به دستش میده که بخونه، اونا هم نمیتونه درست اجرا کنه، درست بخونه، و از این بیچاره دارن سوء استفاده میکنن و اینم چیزی نمیدونه. اونا هستن که همین جنگاوران هستن که دارن این رو به اصطلاح از پشت هولش میدن جلو. اینم میاد هر روز یه چیزی میگه، امروز تحریم علیه روسیه و اصلا دنیا رو به هم زدن، اصلا فکر نمیکنن که با این تحریمی که میکنن مگه تحریماشون کجا کار کرده که الان کار کنه. اینا فقط میخوان دنیا رو آشوب بدن، مردم به مردم میخوان فشار بیارن. اینا زورشون همیشه به بیچاره ها میرسه، به ناتوان ها میرسه. اینا هیچ وقت قدرت این که با یه قدرت بزرگ، زور این که با یه قدرت بزرگ بجنگن رو نداره. اینا میرن به کشورهای کوچولو مثل یمن حمله میکنن، به سومالی حمله میکنن، به نمیدونم به عراق حمله میکنن، به افغانستان حمله میکنن، جرأت دارن به چین برن حمله کنن، به روسیه حمله کنن، جرأتشو ندارن. که روسیه رو کسی تا کنون شکست نداده. روسیه مردم مبارزی دارد و هنگامی که احساس خطر برای کشورشان پیش آید، از جانفشانی برای سرزمینشان کوتاهی نمی کنند. نمونه هاش در تاریخ هست، باید برن دوستان عزیزم ببینند. پوتین مرد باهوش و سیاستمدار واقعی است. این مطلب مهم را میداند، یعنی میدونه که مردمشون وقتی کشورشون به خطر افتاد چطور جانفشانی خواهند کرد. بنابراین پوتین این مطلب رو میدونه و تمام محاسبات دیگر را تا قبل از اینکه طاقتش طاق بشه کرده بود. این جنگ حاصل یک بار عصبانی شدن پوتین نبوده، بلکه بسیار آمرانه و با شکیبایی کامل پوتین انجام گرفته. در جنگ ما دو طرف داریم، متجاوز و مدافع. کسی تجاوز میکند، دیگری از خود دفاع. دفاع با جنگ باید از همدیگر تشخیص داده شود. در مرزهای هر کشوری اگر شما پایگاه نظامی و اتمی و آزمایشگاه های بیولوژیک بگذارید، آن کشور مجبور دفاع از خود است و روسیه دارد این سناریو رو جوابگویی می کند. ما مردم جهان لازم است به خاطر بیاوریم در همین زمان حاضر روسیه نبود که به عراق، افغانستان، سوریه، لبنان، یمن، لیمی، سومالی، سودان و و و و حمله کرد. آن کشوری که متجاوز است کشوری است به نام امپراتوری انگلیس خبیث در حال افول به نام آمریکا. به نام آمریکا ما امروز اون رو میشناسیم.
بنابراین اینی که میگن پوتین متجاوز بوده، تجاوز کرده، اون دوستانی که این طرز فکرشون هست، متاسفم که بگم باید برن مطالعه بکنن، یا اینکه اگر مطالعه نمیتونن بکنن و پافشاری دارن روی همین حرف خودشون، من کاری نمیتونم بکنم، بذارید در تاریکی بمانن. با شما دوستان عزیزم به درود میگم، شاد و سربلند باشید.